ببین اصلا تو به هم قول داده بودی که حرفمو زمین نمیندازی و زندگی تو سر و سامون میدی. حالا نمیتونی زیر قولت بزنی، فهمیدی؟ آره مامان، بهتون قول داده بودم، بهتون اختیار کامل دارم که هرچی خوشحالتون میکنه من راضیم. ولی ازدواج با بشرا که نه. چرا پسرم؟ مگه بشرا چه عیبی داره؟ آخه دختر خوبی مثل بشرا رو از کجا برات پیدا کنم؟ مامان مشکل منم اینه که اون هیچ عیبی نداره، خیلی خوبه، انقدر خوبه که نمیتونم بهش ناحقی بکنم، حتی نمیتونم ببینم بهش ناحقی میشه. خوشحالی شما سر و سامون گرفتن منه دیگه. پس با یه دختر غریبه ازدواج میکنم، دختری که هیچی در موردم ندونه و همینطور غمگین و عصبی بودنم و عادتم بدون و باش کنار بیام. بشرا نه، بشرا تا آخر عمرش دنبال اسلم واقعی میکرده. ولی اصلا نه مامان، این غیر ممکنه.